این با چرخش بیشتر از یک نقطه با فشار روی انسی که گرد بشه در راستای این حرکت قلمتون رو بذارید و تا هر جایی که دوست دارید میتونید این دسته میم رها بشه. پس با این حرکت با فشار روی انسی قلم در طول دو نقطه به طرف جلو که رسید قلمتون رو در راستای میم بذارید و عمود رهاش کنید. میم جویده هم داریم، همین میم رو میتونیم ظریف‌تر با همین قلم اجرا کنیم و اون نوک قلم برگردونیم. میمی که وصل میشه به کشیده میتونه در راستای حرکت کشیده قرار بگیره، یعنی اینکه نقطه رو که میذارید زیرش رو گرد کنید و این قسمت در این قسمت و این قسمت در این راستا حرکت کنه. میم تحت هیچ شرایطی پایین نوشته نشه، اینجا فاصله اتفاق نیفته. حتما باید در میم متصلتون در راستای کشیده قرار بگیره. کمی کم رنگ‌تر می‌نویسم تا مشخص بشه. این حرکت در راستای حرکت بالا و در راستای حرکت پایین حرکت کنه. به نسبت میم منفصل و جدا این حرکت دورش کوتاه‌تره، یعنی یک نقطه بیشتر داخلش دیده نمیشه.